درود دوستان، خوش اومدید به یه اپیزود دیگه از کانال بیداری و حقیقت. همونطوری که قول داده بودم بین سریال زمین ناخودآگاه میخوام موضوع دیگری رو هم صحبت کنم. موضوع زمین ناخودآگاه همچنان پابرجاست و میدونم که مشتاقید که در مورد ارتباط باهاش و دیدگاه‌های متفاوت و حتی دیدگاه مدرن صحبت بشه، ولی بینش میخوام در مورد موضوع دیگه صحبت کنم مثل بودیسم، ایگو، خداباوری، ادیان، اختیار و جبر و خیلی چیزای دیگه. ولی الان امروز میخوام در مورد بودیسم صحبت کنم، نه اون چیزی که تا حالا شنیدیم یا دیدیم یا حتی تجربه کرده باشیم. فکر میکنی بودیسم یه دینه؟ فکر میکنی یه نسخه شرقی از مذهب با لباسای نارنجی که میپوشن یه عودم روشن میکنن و بعد شروع میکنن به مراقبه روبروی مجسمه طلایی از یه مرد چاق که نشسته توی نیلوفره؟ اگه آره، باید همین حالا اینو بدونی، تو هیچ وقت بودیسم رو ندیدی، فقط یه تصویر کارتونی ازش دیدی و شاید دقیقاً به همین خاطر بوده که نتونستی لمسش کنی. بودیسم دین نیست، فلسفه هم نیست، نه مکتبه، نه آیینه، نه مجموعه از این آموزه های اخلاقی و آسمانیه، بلکه بودیسم در واقع یه جور بیداریه، یه جور دیدنی که واسطه‌ای بینش نیست، کسی بینش نیست، دلیلی بینش نیست، بی نقابه. یعنی قرار نیست به نقاب بزنیم بگیم من این باور این دین رو دارم، من اینم، نه اون نقابم نمیخواد، بی باوره. بودا نگفت به من ایمان بیارید، هرچی من گفتم انجام بدید، نگفت از من پیروی کنید، گفت ببین، تجربه کن، بفهم و بعد همه چیز رو رها کن، حتی خود من رو رها کن. اینجا همون نقطه‌ای که بیشتر مردم اشتباه میکنن، میرن دنبال بودیسم مثل یه دین جدید، فکر میکنن قرار قوانین تازه‌ای مثلا یاد بگیرن، رسم تازه‌ای رو یاد بگیرن، تمرینای خاصی بکنن و بعدش مثلا به آرامش برسن. اما بودا اومده تا یه چیز خیلی بزرگتر از اینها رو نشون بده. بودا اومده تا دیوارها رو خراب کنه، نه یه دیوار بسازه، نه دین بسازه، نه فلسفه بسازه، نه اخلاق بسازه، نه نظام اخلاقی بسازه. اگه بخوام خیلی ساده بگم، بودیسم یه انقلابه، نه تو جامعه، تو خودت. یه جور فروپاشی آروم از اون درونه، جایی که میفهمی خودت هم اصلا وجود نداری، جایی که میفهمی تمام اون چیزهایی که فکر میکردی واقعیت هستن فقط تصویر ذهن بودن. درست همینجاست که بیدار میشی، نه تو غار، نه تو معبد، نه تو مدیتیشن های 20 دقیقه‌ای با موسیقی هایی که صدای طبیعته. نه، بیداری یعنی دیدن اون چیزی که همیشه جلوی چشات بوده ولی هیچ وقت جرأت نکردی بهش نگاه کنی. بودیسم این نیست که عود روشن کنی، این نیست که بشینی 4 زانو نفس عمیق بکشی، این نیست که تو این اینستاگرام عکس بودا و یه جمله مثبت بذاری بگی من آرومم. نه عزیز، اون آرامشی که بودا ازش حرف میزنه از جنس فرار نبود، از جنس روبرو شدن بود، روبرو شدن با خودت، با دروغایی که به خودت گفتی، با توهمی که میتونیم اسمشو بذاریم من. اگه تا حالا دنبال این آرامش و آزادی و رشد شخصی و سبک زندگی بودایی بودی و هنوزم توی رنجی، من رنج رو خیلی قشنگ توضیح دادم قبلا، احتمالاً یه چیز خیلی مهم اشتباه گرفتی. احتمالاً بودیسم رو مثل بقیه نسخه شرقی از اون معنویت و دین بازاری دیدی، ولی حالا وقتشه که دقیق بشنوی، ببینی که بودیسم واقعی
حتی از اون معنویت هم فراتر میره. یه بار برای همیشه با زبون ساده، من خیلی چیزا رو با زبون ساده توضیح دادم ولی عمیقه ها، میخوایم بگیم بودیسم چیه و چی نیست، نه برای اینکه یه مکتب جدید رو مثلا من بهت بگم، فقط میخوام برای اینکه از همه اون مکتب‌ها عبور کنی و شاید اونجایی برسیم که فقط یه چیزی باقی بمونه، اونم سکوته. تو الان توی کانال بیداری و حقیقتی، بشین گوش کن، بذار یه چیز تازه اون درون حرکت کنه. حالا اول از همه در مورد این صحبت کنم بودیسم دینیه بدون دین. بعدش در مورد این که چرا بودیسم واقعی هیچ شباهتی به تصویرهایی که ازش ساختن نداره. آلن واتس چطور ذهن ما رو از کلیشه های مذهبی آزاد میکنه و بعدش تفاوت بودیسم اصیل رو با مدیتیشن های تجملاتی و از این جمله انگیزشی و عرفان نمایی جدا کنم و بعد چرا باید حتی از خود جستجو برای رهایی هم عبور کنیم، در مورد هم صحبت میکنم. و مهمتر از همه اینه که آیا واقعا چیزی به اسم خود وجود داره یا فقط یه توهمه. تو این اپیزود مرحله به مرحله با یه زبون ساده اما عمیق توضیح میدم که آموزهای معنوی در مورد بودیسم چیه. محور اصلی این اپیزود کتابیه به اسم بودیسم دینی بدون دین. شاید حالا نشنیده باشید این کتاب رو، چون این کتاب مجموعه از سخنرانی آلن واتس، فیلسوف بریتانیایی و مفسر عرفان شرقیه. اون یکی از این فیلسوفا بود که تأثیرگذارترین صداها توی بیدار کردن ذهن غرب بود. آلن کسی بود که مفاهیم زن، تائو، بودیسم رو با زبانی زنده و امروزی ترجمه کرده. اما نه فقط برای اینکه بهت یه آیین تازه بده، بلکه اون کسی بود که گفت همه این آیین‌ها رو بریز دور و چشمای باز ببین. آلن تو این اثرش بودیسم رو از دین، مذهب، ساختار و حتی خود بودا هم جدا میکنه. میگه بودیسم نه یه سیستم اعتقادیه، نه فلسفه اخلاقیه. بودیسم فقط یه چیزه، دیدن بی واسطه، بی قضاوت، بی ترس. پس فکر نکنیم بودیسم حتما اینه که من یه سری مراقبه کنم، یه سری کارا رو انجام بدم و بگم خودم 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 و این میشه بودیسم. نه، حالا در موردش کامل توضیح میدیم. قشنگ بگم اول توی این فضای مجازی و خیلی از این کلاس‌های معنوی بودا خودش شده یه نماد تزئینی. عود روشن میکنن، یه صدای زنگ میذارن، یه جمله از بودا رو میچسبونن، مثلا میگن خودت باش، مثبت فکر کن، تو کامل هستی، همه چیز خودتی. ولی اینا هیچ ربطی به بودیسم ندارن. نه بودا همچین چیزایی گفته، نه هیچ آموزه زن یا تائو از این هر مدل حرفا زده و حمایت کرده. بودا نگفته خوشحال باش، نگفته رویاهاتو بساز، نگفته فقط مراقبه کن تا به ثروت یا آرامش برسی. اون گفته رنج رو ببین، خودت رو بشناس و از خودت عبور کن. حالا چرا این اپیزود مهمه؟ اینو بگم چون توش دنبال سرگرمی نیستیم، نمیخوایم قصه بسازیم، نه امید کاذب میخوایم بدیم. با هم میخوایم یه چیز واقعی رو لمس کنیم. اول بدونیم بودیسم چیه، بدونیم که سکوت پشت افکار، حضور پشت نقش‌ها، حقیقت پشت فرم‌ها، اینا چجوری میشه لمس کرد. تو این اپیزود با استفاده از همین حرفای آلن واتس میریم سراغ مفاهیمی که شاید هیچ وقت کسی جرئت نکرده به این روشنی بهشون نزدیک بشه. این که خودت وجود نداری، این که ذهنت ارباب خوبی نیست، این که حقیقت وقتی پیدا میشه که دیگه دنبالش نگردی. سنگینه، میدونم سنگینه.
یه نکته رو بگم، اینجا بیداری و حقیقته، نه فقط یک کاناله، بلکه یه آینه است برای روبرو شدن با خودت. یعنی حرفای منو میشنوی و خودت رو روبروی اون قرار میدی و میتونی شاید از توش چیزهایی ببینی که تا حالا ندیدی. این کانال متعلق به همه شماست، همه کسایی که سابسکرایب کردن. مفاهیم شاید یه ذره سنگین باشه، من برای خودم هم چند بار گوش میکنم، یعنی موضوعی که صحبت میکنم بهش برمیگردم گوش میکنم و این برای خودم هم جالبه که هر باری که گوش میکنم حرفای خودم رو تحلیل میکنم و خوشحالم که دوستایی فهمیده با آگاهی با درک بالا پیدا کردم. تشکر میکنم از کسایی که تازه به کانال ما ملحق شدن، چون ما یه خانواده ایم و اگرم تا حالا سابسکرایب نکردید میتونید ویدیوهای ما رو ببینید، بشنوید و اینکه اگه دوست داشتید سابسکرایب کنید. لطفاً نظر کامنتاتون رو بنویسید و من رو به کسایی معرفی کنید که هم فکر شمان و دنبال چیزای عمیق میگردن، حرفا نه، چیزی که واقعاً ببیننش، درکش کنن، مثل خودتون به اون آگاهیش برسن. تا الان این کانال یه قطره از یه دریا بود و همچنان داریم پیش میریم تا به عمق اون چیزی که میخوایم برسیم. این اپیزود در اصل میخوایم اول بدونیم بودیسم دینیه بدون دین اصلا چیه و بعدش در مورد خود بودا و اون حقیقت هایی که بودا به ما میگه و اون مسیری که برای ما روشن میکنه صحبت میکنیم. به صورت پراکنده شاید بشه اپیزوداش صحبت کرد، چون بینش میخوایم زمین ناخودآگاه هم صحبت کنیم، ولی همونطور که گفتم دوست دارم یه کانال داشته باشم که در مورد ایگو و بودیسم بشینیم کلی صحبت کنیم، حرف بزنیم. حالا برگردیم به موضوع. بودیسم واقعی یعنی چی؟ چرا بودیسم دین نیست اما عمیق‌تر از هر دینیه؟ چه تفاوتی است بین بودیسم اصیل با چیزی که توی شبکه‌های اجتماعی می‌بینیم؟ آیا حقیقت فقط یه حس خوبه و اصلا رهایی واقعا یعنی چی؟ دینی بدون دین یعنی چی؟ آلن از همون اول تیر خلاص رو میزنه، میگه بودیسم یه جور دیدن جهانه، نه یه اعتقاد خشک و ثابت. میگه این راه دنبال حقیقته که نمیشه تو قالب‌های ذهنی جا دادش. بودیسم میگه هر لحظه یه فرصت برای دیدن حقیقته، اما فقط وقتیه که ذهن دیگه گیر باورهاش نیست. اینجاست که میفهمی منظورش از دین بدون دین چیه. یعنی بودیسم مثل خیلی از مذاهب دیگه نمیخواد یه ساختار مطلق بسازه. نمیگه باید به فلان خدا اعتقاد داشته باشی یا فلان رفتار رو همیشه انجام بدی تا رستگار بشی. نه، میگه فقط ببین خودت رو، این لحظه رو و بیدار شو. قانون اول جالبه، هیچ قانونی وجود نداره. اصلا قانون اول چیه؟ آلن میگه بزرگترین آموزه بودا این بود که بگی خودت بفهم. بودا نگفت حرفامو کورکورانه باور کن، گفت امتحانش کن، اگه جواب داد نگهش دار. اینو من همیشه میگم و این دقیقا برعکس اکثر دین هاست. جایی که باید اول باور کنی تا عضو بشی، اینجا باید اول تجربه کنی تا بفهمی اصلا قرار عضو بشی یا نه. بازم میگم هر کس هر باوری داره میتونه داشته باشه، فقط برای اطلاعات میتونه این رو گوش کنه و باورهای خودش رو داشته باشه، ولی بخواد باورهای دیگر رو هم بشنوه، ببینه و شاید تجربه کنه. اگه دوست داشت میتونه ادامه بده، دوست نداشتم نه، برگرده باورهای خودش. بودیسم به جای تقدیس حقیقت ما رو به سمت تجربه حقیقت میبره. میگه نجات بیرون نیست،
نه تو معبده، نه تو کتابه، نه حتی توی تصویر بودا. نجات همین حالاست، همین لحظه‌ای که داری گوش میدی، میبینی یا حس میکنی. مباحثش رو مرحله مرحله میرم جلو. میدونم هر مرحلهش هم خیلی حرف توشه، ولی میخوام سریع گفته بشه و بعدها میدونم که در موردش صحبت میکنیم. ذهن بزرگترین مانع ماست. در مورد ذهن صحبت کردم ولی خیلی خلاصه و مختصر. اینجا آلن میگه ذهن ما یه ابزار فوق‌العاده است، اما فقط یه ابزاره. وقتی ذهنت میخواد همیشه قضاوت کنه، دسته‌بندی کنه، تحلیل کنه، داری از زندگی فاصله میگیری. بودیسم یادمون میده که ذهن نباید رئیس ما باشه، باید ببینیش، بشناسیش، ولی وابستش نشی. میگه هر وقت ذهنت ساکت شد حقیقت خودش رو نشون میده. بحث بعدیش در مورد دوگانگی یا توهمه. دنیا رو ما تقسیم کردیم به خوب و بد، درست و غلط، خدا و شیطان، ولی آیا واقعا اینا واقعیت دارن یا فقط توی ذهن ما ساخته شدن؟ بودیسم میگه این دوگانگی ها توهمن. اصلا نمیشه نور باشه ولی تاریکی نباشه. نمیتونی زندگی کنی وقتی بدون مرگ فکر کنی. نمیتونی زندگی کنی بدون مرگ. نمیتونی بخوای شاد باشی اگه غم رو تجربه نکنی، درک نکرده باشی. پس هیچ چیز مطلق نیست و این یکی از زیباترین و در عین حال آزاد کننده ترین حقیقت هاست. هر قسمتش رو میشه خیلی صحبت کرد، مثل همین قسمتش که هیچ چیز مطلق نیست. میدونم که بعدها صحبت میکنم. رها شدن از خود. یکی از مهمترین نکاتی که آلن توی این سخنرانی میگه اینه که میگه اون چیزی که فکر میکنی خودت هستی واقعا وجود نداره. عجیب شد نه؟ ولی باید یه لحظه فکر کنیم. تو کی هستی؟ اسمته؟ خاطراتته؟ یا افکارت یا بدنت؟ همش در حال تغییرن. پس هیچ چیز ثابت نیست. پس من ثابت یعنی چی؟ بودیسم میگه این خود یه توهمه، یه جور داستان ذهنیه که ساختیم برای این که احساس امنیت کنیم. ولی وقتی بفهمی که هیچ منی اون وسط نیست، آزادی شروع میشه. بحث بعدیش در مورد درک مستقیم و بدون واسطه است. آلن به این نکته خیلی تاکید میکنه که بودیسم ما رو دعوت میکنه به درک مستقیم. یعنی چی؟ یعنی حقیقت رو لمس کنی بدون اینکه لازم باشه از فیلتر باورها یا کلمات ردش کنی. مثل لحظه‌ای که غروب رو میبینی، اگر ذهنت بگه چه غروب قشنگیه، اون لحظه رو از بین بردی، چون دیگه توش نیستی، داری در موردش فکر میکنی. ولی اگر فقط ببینی، فقط حضور داشته باشی، اون وقته که واقعا زنده ای. خیلی سنگینه، میدونم خیلی سنگینه، یعنی درکش هم سنگینه. حالا تا اینجا فهمیدیم که بودیسم چطوری ما را دعوت میکنه به یه جور نگاه تازه به زندگی، یه نگاهی که توش خبری از باور کورکورانه یا ذهن محدود یا حتی تصویر ثابت از خودت نیست. حالا میریم تو اون قسمتی که واقعا سنگینه، عمیقه. اونجا که بودیسم میگه هیچی از دل همه چیز در میاد. آلن یه نکته طلایی میگه خیلی وقتا دنبال معنا میگردیم و میپرسیم دیگه خب هدف از زندگی چیه؟ ولی اگر بودیسم جواب بده میگه هیچی. شوکه میشی نه؟ اما این هیچی یعنی چی؟ یعنی زندگی نیاز به معنا نداره تا ارزشمند بشه. زندگی همین الان، همین لحظه به خودی خودش مقدسه. تو لازم نیست کاری بکنی که کامل باشی. تو همین طور که هستی کاملی، چون جزئی از کلی. خب همونطور که گفتم بودیسم یه چیز عجیب میگه هیچ چیز ثابتی وجود نداره، حتی خود بودیسم. آلن اینو با خنده میگه چون واقعا یه تناقضه.
میگه بودیزم یه جور راهیه که دائم خودش رو نقد میکنه، چون نمیخواد تبدیل بشه به یه زندان دیگه برای ذهن. تو این نگاه همه چیز در حال تغییره، مثل رودخونه، هیچ قطره‌ای دوباره نمیفته سر جاش، پس نمیتونی به چیزی بچسبی، چون همین چسبیدن دردت میده. اینجاش خیلی سنگینه ها. یه بار دیگه بگم، یه تناقض عجیبیه. میگه بودیزم یه جور راهیه که دائم خودش رو نقد میکنه، چون اگه یه جایی یه باور ثابت باشه اینجوری تو رو زندانی میکنه و مثل بقیه میشه، چون مجبوری بچسبی بهش. مثل یه قطره که افتاد تو رودخونه دیگه، اون جای قبلی و ثابت خودش نمیافته اون قطره. باش در مورد این صحبت میکنیم، داریم عمیق‌تر میشیم. رهایی از زمان سخته. یکی از حرفای آلنم اینه که ذهن ما همیشه بین گذشته و آینده گیر کرده، یا حسرت گذشته یا ترس آینده، که در موردش صحبت زیاد کردم که ایگو هم تاثیر داره تو. اما بودیزم میگه تنها چیزی که واقعا داری همین لحظه است، همین الانه. و اگه بتونی تمام توجهت رو بیاری به همین لحظه، یه چیز عجیب اتفاق میافته. زمان گم میشه و تو واقعا آزاد میشی. بعدش آلن در مورد مرگ صحبت میکنه که میگه دشمن نیست. آلن از مرگ نمیترسه، چون بودیزم یادش داده که مرگ اتفاق ترسناک نیست. میگه ما فکر میکنیم مرگ یعنی پایان، چون به خود چسبیدیم، ولی اگر هیچ من ثابتی وجود نداشته باشه، پس مرگ چی رو از ما میگیره؟ مثل موجی که روی دریاه، وقتی موج فرو میریزه آب از بین نرفته، فقط شکلش عوض شده تا هم بخشی از اون دریایی، نه یه موج جدا. تا حالا شده اونقدر دنبال چیزی باشی که اصلا فراموش کنی چی رو داری دنبال میکنی؟ تا میری بهش نزدیک شی انگار باز میره دورتر، انگار یه سایه است که هرچی دنبالش میدوی فقط بیشتر فرار میکنه. آلن میگه این دقیقاً اتفاقی که برای بیشتر ما میفته وقتی دنبال روشن شدن ضمیر یا نجات میگردیم. آلن میگه این دقیقاً اتفاقیه که برای بیشتر ما میفته وقتی دنبال نجات میگردیم. دنبال حقیقت نگرد، بشین توش. نکته اصلی این که دنبال حقیقت نگرد. یکی از مهمترین چیزهایی که بودیزم یادمون میده اینه که جستجو برای رهایی خودش مانع رهایی میشه. میدونم عجیبه ها، خیلی چیزاش عجیبه در مورد صحبت میکنم، ولی خب باید بیشتر صحبت کنیم در موردش، مطمئنم. ولی اگر خوب دقت کنیم میفهمیم خیلی چیزاش شد. وقتی دنبال روشنی هستی، روشنی یعنی یه چیزی دور از تو، یه چیزی که باید برسی بهش، یه چیزی که باید بپری سمتش، بری سمتش. ولی بودیزم میگه تو همین الان توی اون حقیقتی، فقط چون داری دنبالش میگردی نمیتونی ببینیش. مثل این میمونه که عینکت رو گم کردی و همه جا دنبالش میگردی در حالی که روی دماغت گذاشتی رو چشت. آلن میگه حقیقت بیشتر توی سکوت پیدا میشه، نه توی کلمات. کلمات مثل نشونن، فقط مثل یه تابلو که میگه اونور مثلا دره هست، ولی خود دره نیست، فقط یه نشونه است. وقتی تو سکوت میکنی ذهن آروم میگیره، دیگه نمیجوشه، دیگه نمیپره، دیگه نمیلرزه. اون موقع یه صدای دیگه میاد بالا، یه صدای بی کلام، یه آگاهی که با هیچ واژه‌ای تعریف نمیشه، ولی از خود زندگی زنده تره. بودا گفت هیچ حقیقتی رو نگه ندار. یکی از رادیکال ترین حرفهای بودا که آلن بهش خیلی ارجاع میده
اینه که حتی آموزه های خود بودا رو هم نباید به صورت بت پرستید. بودا گفته آموزه های من مثل قایقن، وقتی رسیدی اونور رود دیگه اون قایق رو با خودت نکش، رهاش کن. یعنی چی؟ یعنی حتی بهترین آموزش ها هم یه روز باید ول بشن، چون اگه نه از ابزار تبدیل میشن به زندان. من اینو خیلی صحبت کردم، من میگم دارم صحبت میکنم، توضیح میدم، لطفاً درکش کنید. یعنی خیلی وقتا بعضی ها میان میگن که ما اینو تکرار میکنیم، نه، فقط درکش کنید، فقط بفهمیدش، فقط بهش آگاه بشید. خودتون باید به اون بیداریه برسید. فقط من میتونم بگم این راه رو برو، این قایق از سوار شو، هر وقت رسیدی قایق رو ول کن. اینجا رو بگم تو چیزی نیستی، تو همه چیزی. حالا میگه ما با یه ذهن شرطی شده از بچگی فکر میکنیم که یه من ثابت وجود داره، ولی واقعیت اینه که چیزی به نام خودمون وجود نداره و این اولش ممکنه ترسناک باشه برات، ولی بعدش میفهمی که این ترس دروازه آزادیه. اگه من یه نیسته که کنترلم کنه یا قضاوتم کنه یا نجات پیدا کنه، اون وقت فقط یه چیز باقی میمونه، بودن. و بودن یعنی آزاد بودن از خودت، آزاد از بایدها و نبایدها، آزاد از این که بخوای چیزی باشی اصلا. و در آخرم آلن میگه هیچ جدایی بین تمرین معنوی و زندگی روزمره نیست. یعنی چی؟ یعنی لازم نیست بری توی غار یا فقط موقع مدیتیشن دنبال آگاهی باشی. اینجا رو قشنگ بگم که جا بیفته این مراقبه تمرین و خیلی هم میگن چرا مراقبه نمیذارید. اینجا قشنگ بگم براتون لازم نیست بریم توی غار یا فقط موقع مدیتیشن دنبال آگاهی باشیم. وقتی داری چایی میخوری، وقتی حتی داری ظرف میشوری، وقتی راه میری، اگر حاضر باشی، اگر ببینی، اگه تو اون لحظه باشی، تو توی عمیق ترین تمرین معنوی دنیایی. چجوری اینو باید توضیح بدم؟ اینجوری که باید توی اون لحظه باشی. چرا میگن مراقبه کن، مدیتیشن کن؟ فقط میخوان تو توی لحظه باشی، فقط میخوان که اون نفس کشیدنت رو فکر کنی و بهش توجه کنی و از فکرهای گذشته و آینده و اینا در بیای و توی لحظه باشی. و اون میگن که شما به آگاهی نزدیک شده و آگاهی رو میبینی. ولی بودیسم همین جاست، همون لحظه‌ای که حضور داری، نه توی کتابه، نه توی مجسمه است، نه توی معبده، نه توی مراقبه است، توی همون لحظه‌ای که با عشق و آگاهی زندگی میکنی. حالا میدونید چرا بودیسم دینیه بدون دین؟ چون بودیسم یا همه توضیحاتی که تا الان دادم فقط میخوام بگم که توی لحظه باش. توی لحظه بودن یعنی بودیسم، تمام. چیز دیگه‌ای وجود نداره. اگر توی لحظه باشی یعنی شما بیدار شدی. خب یه نتیجه گیری کنیم. لازم نیست دنبال حقیقت بگردی، فقط از سر راهش کنار برو. ذهنت ابزار خوبیه ولی ارباب خوبی نیست. زندگی هم همین الان داره اتفاق میفته، نه یه روز دیگه است، نه وقتی که بیدار میشی، بلکه فقط همین لحظه است، همین حالا. واتس مثال خیلی قشنگ میزنه، بذارین بگم. میگه اگه یه نفر موز نخورده، هر چقدرم من براش توضیح بدم که مزهش چجوریه، اون نمیفهمه، مگر این که خودش اون موز رو بخوره. بودا هم همینه، همین رو هم میگه. بودا هم همین رو میگه تجربه کن، نه اینکه فقط راجب روش‌هاش حرف بزنی
یا کتاب بخونی. زندگی باید چشیده بشه، نه فقط تفسیر بشه. آدم میگه ما با زندگی مثل یه مبارزه رفتار میکنیم، میخوایم کنترلش کنیم، جهت بهش بدیم، مراقبه کنیم. ولی بودیسم میگه زندگی یه رقصه. تو قرار نیست زندگی رو هدایت کنی، باید باش برقصی. یعنی باید با هر لحظه هماهنگ شی، با درد، با شادی، با تنهایی، با بودن. و تو این رقص نمیخوای پیروز شی، میخوای جاری شی. بیداری یعنی دیدن چیزها همون طور که هستن. در آخر بودیسم فقط یه چیز میخواد ازت، چشمهات رو باز کنی، ولی نه فقط چشم فیزیکی، بلکه چشم آگاهی. بیداری یعنی دیدن واقعیت بدون فیلتر، بدون قضاوت. یعنی بفهمی که همه این بازی ها، اسم ها، فرم ها، نقش ها فقط صورت های گذرای واقعیتن و پشت همشون یه سکوت هست، یه هیچی که همون همه چیزه. تا اینجا خیلی صحبت کردم، شایدم خیلی سنگین هر بخش رو توضیح دادم، ولی مطمئناً این کانال خیلی چیزا رو باید بگه و در مورد خیلی از بخش‌ها مطمئناً صحبت میکنم، ولی زمین ناخودآگاه رو هم میخوام موازی با این مطالب جلو برم. پس با من همراه باشید. یک کلمه هم که یاد بگیریم از همدیگه کافیه. و یه چیز دیگه هم در آخر بگم. خیلی ها در مورد مطالب سطحی با من صحبت میکنن و میگن که در مورد صحبت کن، و از نظر سطحی یعنی نه اینکه بی ارزشه، نه، منظور از سطحی، بذارید یه چیز قشنگ بگم. در مورد این چیزهایی که میشنویم، روزمرگی ها، خودشناسی ها، مثل اینه که شنا کردن رو دارید یاد میگیرید و من باید کمک کنم تا شما شنا کنید و هر لحظه شما رو شاید رها کنم، غرق بشید. ولی وقتی در مورد چیزهای عمیق‌تری صحبت میکنم، یعنی میخوام که با همدیگه بریم توی عمق اون اقیانوس و دریا. شنا کردن پشت سر من زیر اون موجها و اون آب سطحیه که داریم میبینیمه و هیچ وقت شما غرق نمیشید، چون اون زیبایی رو توی عمقش میبینید و حتی اگر من هم نباشم به شنا کردن توی عمق ادامه میدید. ما هنوز لب ساحل نشستیم و پاهامون رو توی آب گذاشتیم. پس با من باید همراه باشید. بعضی وقتها خودم هم میام از آب بیرون، توی خشکی راه میرم و میخوام درک واقعی رو داشته باشم و دوباره برمیگردم. خیلی خوشحالم که من رو دنبال میکنید و اگر مطالب براتون سنگینه میتونید باز صحبت کنیم با هم دیگه، در مورد چیزای ریزتری صحبت کنیم، بازش کنیم. و خوشحالم تا اینجا گوش دادید و بدرود. بیدار و جستجوگر بمان.